مجاهد بزرگ مقام معظم رهبری به دست اسرائیل و آمریکای جنایتکار فاجعه بزرگی برای کشور ما بود، ولی همانجوری که در قرآن خداوند می‌فرمایند که و ما محمد الا رسول قد خلت من قبله رسول افئن مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم و من ینقلب فلن یضر الله شیئا. پیامبران و رهبران جامعه آمدند که بیداری رو و آزادگی رو و حق رو و عدالت رو پیام رسان مردم کشور و مردم دنیا باشند و با رفتن اینها این مسیر قطعاً بی‌رهرو نخواهد ماند و آمریکا و اسرائیل باید بدانند که جز سرفکندگی برای اینها هیچ ارمغانی نخواهد داشت و ملت عزیز ما که امروز سوگوار در گذشت این شهید بزرگوار هستند، با حضورشون و با در میدان بودنشون در مساجد و در خیابانها نقشه های شوم دشمنان رو باید دست به دست هم بدیم و نقشه برآب بکنیم و بر اساس اصل 111 قانون اساسی امروز شورای موقت رهبری کار خودش رو شروع کرده و به حول قوه خدا با قدرت مسیر امام رو و مسیر رهبر عزیز رو و مسیر تمام حق طلبان دنیا رو با قدرت ادامه خواهیم داد و نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران با قدرت در برهم کوبیدن پایگاه‌های دشمنان در اقدامند و اقدام خواهند کرد و دشمنان رو مثل همیشه ناامید خواهند نمود. دعا کنید که خداوند ما رو شرمنده همه عزیزان کشورمون نکنه و بتونیم رهروان درستکاری برای مسیر حق و عدالت باشیم و مجددا در گذشته رهبر اعظم انقلاب رو که شهادتی است بعد از سالهای طولانی مجاهدت، تلاش و فداکاری و بیداری و جنگ با ستمکاران، خداوند روح این بزرگوار رو شاد و رهروانش رو پاینده و سربلند نگه دارد. با امید پیروزی مسلمین بر کفار.